با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوام بهت بگم که چطوری میتونی API هر سایتی که دوست داری رو به دست بیاری و داخل ربات و سایت هایی که داری و برنامه هایی که داری استفاده بکن. داخل این آموزش میخوام الان بهت بگم چطوری API از سایتی در بیاری و روش سادهش رو بهت بگم. حالا بقیهش میخوای حرفه‌ای کار کنی دیگه، حالا بقیهش با خودتونه. حالا من همین سایت اول انتخاب میکنم، میرم داخل و چک کلیک راست میکنی، گزینه آخر میزنی، منتظر میمونی تا لود بشه. قسمت شبکه یا نتورک اینجا نوشته و از این قسمت خودش دیگه گذاشته دیگه API برامون، اسمش هم در نکنه. کلیک راست میکنی، گزینه اول، دوباره گزینه اول اوکی میکنی و میای اینجا پیست می. همونجور که میبینی قیمت رو برامون زده، همه چی برامون زده و اینجا برامون نشون داده شده. حالا مثلا من میخوام قیمت ارز دیجیتال در بیارم. خب مثلا میام قسمت ارز دیجیتال، اینو میبندمش و اینجا چک میکنم. میتونم همینجا کلشون رو بردارم، میتونم برم تک تک برشون دارم، هیچ فرقی نمیکنه. میام از این قسمت و یه کوچولو منتظر میمونیم. روش از این قسمت وارد میکنیم. همونجور که میبینید برامون API ها در اومد و نشون میده چه تاریخی و چه ساعتی ویرایش شدن و ادیت شدن. تمام اینا به ما نشون داده میشه. حالا این قیمت کلیشونه، میخوایم قیمت تکی هم در بیاریم. بریم داخل، مثلا انا اتریوم رو میزنیم. همینجا چک میکنیم ببینیم کدومشون اوکی هستش. بله، همونجا میبینی قیمت API اتریوم هم برامون اوکی شد. یعنی همه چی الان اینجا نشون داده میشه برا ما و شما میتونید توی ربات و برنامه و سایتتون استفاده بکنید با این چیزی که الان بهتون